چرا در نگارگری ایرانی دیوها اونقدران ترسناک نیستند؟ تا حالا به این موضوع فکر کردی که چرا در بسیاری از نگارهای ایرانی موجودات اهریمنی شبیه هیولاهای وحشتناک غربی نیستند؟ چرا دیوها توی نگاره‌های ایرانی با وجود ظاهر عجیبشون معمولاً اون حس ترس مطلق رو ایجاد نمی‌کنند؟ شاید دلیلش این باشه که در سنت فکری ایرانی اسلامی شر اصلا اون چیزی نیست که ما تصور میکنیم. ما معمولا شر رو یک نیروی مستقل میدونیم، چیزی که در نقطه مقابل خیر قرار گرفته. اما اگر شر یک موجودیت مستقل نباشه چی؟ اگر شر فقط نتیجه یک نقص، یک کاستی یا فاصله گرفتن از کمال باشه، اون وقت چه اتفاقی میفته؟ سلام، به آرتمیس خوش اومدی. توی این ویدیو میخوایم از قرآن شروع کنیم و بعد ببینیم فیلسوفان مسلمان چگونه مسئله شر رو توضیح دادن و در نهایت هم به این سوال برسیم که این نگاه فلسفی چگونه بر هنر و نگارگری ایران تأثیر گذاشته. در قرآن شر معمولاً به 3 شکل مطرح میشه. اول، شر به عنوان نتیجه رفتار انسان، یعنی بسیاری از بدیها حاصل انتخاب خود انسانه. ظلم، حسد، بخل، تجاوز، همگی نمونه‌هایی از شر به شمار میرن. نکته جالب اینجاست که قرآن حتی نداشتن تعقل را هم یکی از بدترین انواع شر میدونه و میفرماید بدترین جنبندگان در نزد خداوند کران و لالهایی هستند که تعقل نمی کنند. دوم، شر به عنوان رنج و آزمون مطرح میشه. گرسنگی، بیماری و سختی‌های زندگی همیشه به معنای وجود یک نیروی شیطانی نیستند. گاهی این اتفاقات بخشی از فرایند آزمون و رشد انسان هستند. و به عبارتی میتونیم بگیم که مفهوم نحس یا مفاهیمی مثل فتنه، مصیبت، سوء بیانگر نیروهای مستقل در برابر خدا مطرح نمیشن، بلکه ابزاری هستند تربیتی در چارچوب حکمت الهی. و سوم، نیروهای تهدید کننده، مفاهیمی مثل خناس، نفاسات یعنی وسوسه‌گران و جادوگران که اینا توی این دسته قرار میگیرن. وسوسه، فریب و عواملی که انسان رو از مسیر درست دورشون میکنه. بنابراین در قرآن شر همیشه یک موجود مستقل نیست. اما فیلسوفان مسلمان چگونه این ایده رو توضیح میدن؟ فارابی اولین کسیه که توضیحی منسجم در رابطه با این موضوع ارائه میکنه. از نظر اون اصل وجود خیره. خب، پس اگر خدا خیر مطلقه، این همه نقص و رنج توی جهان از کجا اومده؟ پاسخ فارابی به عالم ماده مربوط میشه. محدودیت ماده یکی از زمینه‌های ظهور شرور طبیعیه. به زبان ساده تر، همه موجودات ظرفیت یکسانی ندارند. همه چیز نمیتونه کامل بشه. این رو فارابی توی کتابش سیاست المدنیه مطرح کرده و منشأ شرور طبیعی رو در محدودیت ها و عدم قابلیت ماده میدونه. یعنی هر جا ماده ظرفیت پذیرش کمال رو نداشته باشه، نقص و فساد پدید میاد. بعد از فارابی، ابن سینا ایده رو مطرح کرد که به خیر کثیر و شر قلیل معروف شد. مثلا آتش رو در نظر بگیرید. آتش میتونه خونه رو گرم کنه، غذا رو بپزه و زمینه‌های شکلگیری تمدن رو فراهم کنه. اما در عین حال میتونه باعث سوختن هم بشه. آیا باید آتش رو به طور کامل حذف کنی؟ ابن سینا میگه نه. چون حذف این شر کوچک باعث از بین رفتن خیرهای بسیار بزرگتر میشه. ابن سینا توی کتاباش مثل الهیات شفا، نجات، اشارات و تنبیهات این نظریه رو در چارچوب عنایت الهی و نظام احسن بسط میده. در ادامه سهروردی با زبان نور و تاریکی به سراغ این مسئله میره. در حکمت الاشراق و الواح عمادی شر رو در یک شبکه مفهومی از نور و ظلمت بازخوانی میکنه. از نظر اون خدا سرچشمه نور مطلقه. هرچه از این منبع نور دورتر میشیم، ضعف و کاستی بیشتر میشه.
توی این نگاه شر یک موجود مستقل نیست. شر نتیجه ضعف نور هست. اما سهروردی به یک نکته مهم دیگه ای هم اشاره میکنه. اون میگه تضادها بخشی از ساختار جهانند. گاهی چیزی که از دید ما شر به نظر میرسه در مقیاس بزرگتر بخشی از نظم جهان هست. اما شاید جذاب‌ترین دیدگاه متعلق به ابن عربی باشه. ابن عربی در فصوص الحکم و فتوحات مکیه میگه بسیاری از چیزایی که ما شر مینامیم در واقع نسبی هستند. یک اتفاق ممکنه برای من ناخوشایند باشه اما برای فرد دیگه ای مفید باشه. مشکل اینجاست که ما معمولا فقط بخش کوچیکی از واقعیت رو میبینیم. شاید چیزی رو شر میدونیم فقط به این دلیل که تصویر کاملی رو در اختیار نداریم. از دیدگاه ابن عربی بسیاری از موجودات و پدیده ها رو نمیشه جدا از نظام کلی تجلی فهمید. هر موجودی به نحوی مظهر و آیت حقه. بنابراین چیزی که انسان اون رو پست، بیهوده یا شر میپنداره ممکن از محدودیت شناخت خودش نسبت به نظام کلی هستی باشه. و در نهایت به ملا صدرا میرسیم. ملا صدرا میان حقیقت شر و تجربه شر تفاوت قائل میشه. اجازه بدیم با یه مثال توضیح بدم. درد کاملا واقعیه. وقتی دست شما میسوزه واقعا درد رو احساس میکنید. اما ملا صدرا میگه خود درد یک موجود مستقل نیست. درد نشانه از دست رفتن یک وضعیت مطلوبه. به همین دلیل اون میان تجربه رنج و ماهیت شر تفاوت قائل میشه. بنابراین باید بین ماهیت عدمی بودن شر و تجربه وجودی درد و رنج تمایز بذاریم. اگر همه این دیدگاه ها رو کنار هم قرار بدیم به یک نتیجه مشترک میرسیم که توی سنت فلسفی ایرانی اسلامی شر معمولاً مفاهیمی چون فقدان، نقصان، محدودیت و فاصله گرفتن از کمال رو توضیح میده. اما این بحث چه ارتباطی با هنر ایرانی داره؟ اگر شر یک موجود مستقل در تفکرات ایرانی اسلامی نیست، هنرمند ایرانی هم لزوما مجبور نیست اون رو به شکل یک هیولای مطلق و مستقل و ترسناک به تصویر بکشه. به نظر میاد که این دقیقاً همون نقطه‌ای هست که فلسفه به تصویر تبدیل میشه. اما یه سوال مهم باقی میمونه. اگر شر وجود مستقلی نداره و در تفکرات ایرانی اسلامی هم مستقل نیست، پس هنرمند ایرانی چطوری رو باید به تصویر بکشه و چطور به تصویر کشیده؟ در قسمت بعدی به سراغ ویژگی‌های دیوها، هیولاها و موجودات عجیب در نگارگری ایرانی میریم تا ببینیم هنرمندان چگونه چیزی رو که وجود مستقل نداره بهش شکل دادن. اگر این ویدیو برات جالب بود حتما نظرت رو در بخش کامنت برام بنویس. ممنونم از همراهیت.